سلام. امروز اومدم به پارک ناجوان اصفهان. میخوام از باغ موزه پروانه ها یا باغ استوایی هم بهش میگن بازدید کنم. تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. اینجا ورودیه. این ورودی موزه صدف اصفهانه و اینم ورودی باغ موزه پروانه های تو پارک ناجوان. الان داخل باغ موزه پروانه ها هستیم. البته بهش باغ استوایی هم میگن. خودم اولین باره میام اینجا. اینجا حشرات تاکسیدرمی شده رو ببینید.
بزرگم. پر از این تابلوی الان برگشتم دوره ابتدای ورودی با هوا اینجا خیلی گرم و شرجیه. میخوام مسیرهای مختلف رو برم که کل باغ رو ببینم. دوستان این باغ خیلی کوچیکه، یعنی تو 2 دقیقه کلشو من دور زدم.
پس متوجه شدیم دلیل نامگذاری این باغ به باغ موزه پروانه ها به علت نسل همین تابلوی پروانه ها و حشرات کارتیدرمی شده روی دیوار این باغ و یه سری اطلاعات هم گذاشته شده در کنار این حشرات. این فیلم بیرون محوطه باغ موزه صدف‌ها و باغ موزه پروانه هاست. دوستان اینجا بیرون محوطه باغ موزه صدف‌ها و پروانه هاست. دوست داشتم اینجا رو هم به شما نشون بدم خاطر فضای زیبایی که داره. و از اون سمت از این در وارد میشید، بیایید به این سمت. مجسمه یه زرافه است، تقریبا تو ابعاد واقعیه. این قد من تا زیر شکم این میرسه. امروز هم وسط هفته است. خوبیش اینه که خلوته، اصلا هیچ کس نیست. از یه تابلو زده نمایشگاه صدف‌ها، باغ موزه پروانه ها، باغ خزندگان و آکواریوم که فیلمشو قبلا ساختم، لینکشو قرار میدم براتون. پشت آقا فیله
اینم یه گورخر زبرا. اینجا محوطه بیرون باغ موزه صدف و باغ موزه پروانه هاست. محوطه زیبایی بود، گفتم اینجا رو به شما نشون بدم. من فیلم تلسیج پارک ناجوان هم ساختم که اونم این گوشه قرار میده. اینجا محوطه بیرون باغ موزه صدف و پروانه است.